یک روز از بازار همین سامانی گذر داشتم، خرید کرده ایستاده بودم. باور کنین یک بای در همون کسیت صدا می داد، خوب بدبخت بود از همون حافظ. کدام بدبختی روسیایی بود است چنان یک گپهای بی شرمی بی حیانه در داخل همین صفتش وجود دارد. باز تمام آن کسانی که در اطراف همون حافظ جمع شدگی است، همه اونها با تمام آواز با دستگیری کردیسند. باور کن وای ما تلفظ کرده نمیتونم. بی نهایت گپی قبیح. انا همین گونه کسیته ها در خانه ما و شما صدا می دهد. این صورت های یهودی هایی که هر روز شکار مسلمان میکنند که بالای خانه ما و شما قرار دارند، اینهاش کفایت نکرده بود که باز این صداهای خیلی ناخوبه در خاندان ما و شما صدا می دهند. خانه مسلمان، خانه آدم مسلمان باید که چی داشته باشد؟ خانه آدم مسلمان باید که صورت کعبه داشته باشد. در خانه آدم مسلمان باید که سوره آیت الکرسی باشد. در خانه آدم مسلمان باید که قرآن از بالای جیودان رهبر خانه گذاشته شدگی باشد. نه صورت این اکتیارها و این بازینگرهایی که در کیناها ما و شما میبینیم که اونها در دوام همین 3 ساعتی که کینا میرود یا 2 ساعتی که کینا میرود با چندین زن در همون داخل کینا علکه زنا میکنند. همونها را با ما و شما بالای خانه جا کردیم. باور کنین از این در بدبختی نیست. باور که حیا انسان باید شرم کند که نخواد در خانه مسلمان صورت کافیر باید که گذاشتگی باشد. کنی شما یک گذر کنین همین دولت های کفر رفته و تماشا کنین در کدام خانه کافیر قرآن است؟ در کدام خانه کافیر صورت کعبه گذاشتگی است؟ در کدام خانه کافیر سوره آیت الکرسی گذاشتگی است؟ چرا ما تقلید اونها میکنیم؟ چرا اونها تقلید ما نمیکنند؟ چرا ما لباسی اونها را میپوشیم؟ چرا اونها لباسی ما را نمیپوشند؟ اینا یک سوال دیگر آمد است که اگر از بین قوم یک کس قرآن خواند و پیش و پس وی آدمها باشد یگان زلال دارد؟ نه، زلال ندارد. از کجای اگر مسجد از قفا است، از بین است، وقتی آیت خوانده می شود این یگان زلل و یگان نقصانی ندارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم حاجی مرزا، به سوال های زیرین جواب گردانید. شخص مست از دنیا سفر می کند، چرا به او جنازه می خوانید یا جنازه می خوانند؟ دوم، خطبه نمازها چی معنا دارند یا خطبه نکاح؟ ای خطبه نکاح و خطبه جنازه، خطبه خود از کلمه خطاب است. یعنی خطبه ها همه سر به سر چی تحلیل های زیبا دارند، چی یک معناهای خیلی بلند دارند. لیکن افسوس که این جمعه های ما و شما یعنی فرصتی او را ندارد، وقتی او را ندارد که ما هر یک دانه خطبه را برای شما تحلیل کنیم. از جهت نرسیدن جای، از جهت در بیرون بودن مردم، دیگر ما وقتی نمیابیم که به شما خطبه را دانه به دانه تحلیل کنم. و ایلا انشاءالله اونقدر یعنی علم ذره داریم که همون خطبه ها را برای شما تحلیل کنیم، لیکن فرصتش نمیرسد. خطبه این یک خطابی هست، باید خطبه هم به موعظه گذرد. لیکن آدم های مستی که از دنیا میگذرند، چرا جنازه میخوانید یا میخوانند؟ در اصل ما چندین آدم های مست جنازه خواندیم، چندین آدم هایی که از گیرهی نمورده بودن جنازه خواندیم. لیکن همونها فرزندهای قوم ما بودن، فرزندهای کسانی بودن که در همین پهلوی من نماز میخوانند. از ما خواهش کردن که نماز هم را خوانده دهید. اگر من نمی خواندنم دیگر کس می خواندش. امروز یک شرایطی شده است که یعنی اگر چی من ردم کنم بگم همه انسان ایمان ندارد، حالا که من ده ها دلیل دارم که آدمی مست از دنیا می گذرد یا آدمی که از گیراین کشیدن می گذرد
یا در راه دزدی میگذرد، اینا نفرهای هستند که اگر تمام مولوی های دنیا جنازش خوانند و ایمان ندارند. لیکن امروز یک وضعیت شرایط شده است که وای باید به جنازه نماند. همه شما این شرایط و این وضعیت را میدانید. لیکن یقین دانند که جنازه ما که خوانده میشود، لیکن وای هیچ یکان فایده از این جنازه ما برده نمیتاند. لیکن زیرا که وای خودش نجاست است، وای خودش بی نماز است، در او چگونه نماز ما درست میشود؟ حالو سرشیدگی است. انشاءالله همینجا یک مسجد دو آشیانه در نظر گرفتگی هستیم و زیاده از 1000 آدم انشاءالله در همینجا باید که ما جای کنیم، زیرا که یک زمستان ما و شما گذرانیدیم، چند زمستان گذرانیدیم و چند بهارها را گذرانیدیم، حالت مردم را دیدیم که چهل حالت در نماز خواندن. از این خاطر این خدا برکت دید، بعضی برادرهای ما از آن جمله اینجا حاجی عارف هم اشتراک دارن که خیلی یاردم کلانی کردن برای همین مسجد ما. انشاءالله این گونه مخلص ها ما داریم و این گونه جوان های هستند که خداوند توفیقشان دهد، ما را کمک میکنند و این مسجد هم یک آبادی شهر ما و شما میشود. یک آبادی همین مسجد ما میشود. گفتند که همینجا یک یشی گرداندن در کار، خیلی میلش اختیار دارند. السلام علیکم داملای خوشتخن. شخصی که پرسد ساعت چند شد؟ در این حالت ساعت 1:17 گذشته باشد، بگویی که 1:20 شده است. آیا این دروغ است یا نه؟ همرا 1:17 گوخی، همون 1:17 باشد، بگویی 1:17 در اصل دروغ می شود. وقتی میگویی 1:17 هست، میگویی 1:20 شد، دروغ می شود تو؟ از این خاطر این گپ در همون 3 دقیقه نیست، گپ در این که میگد الخیر عادتون و شر عادتون و نفس معتادتون. این نیکی عادت است، بدی هم عادت است، لیکن نفس یکی از اینا میگیرد. یعنی وقتی که تو یک بار دروغ گفتی، الکه برای تو دروغ گفتن آسان میشود، دفعه دیگر هم دروغ میگوی، دو بار شد الکه برای تو آسان است، دیگر سیوم بار و چهارم بار دیگر همینطور دروغ گفتن میگیری. وقتی دروغ گفتی، رسول اکرم میگوید الکذاب لا امتی، دروغو اصلا امتی من نیست. از این خاطر بهترین صورت شمین است چند باشد همون ساعت برای همون جواب گو. شما اگر تو یک عبده گوی وی نمیخندد، یا تو را یکان دشنام نمیدهد، برعکس وی باز وقت چه انیختر میفهمد چیز جای زلال است. السلام علیکم داملای عزیز و گرامی. یک سوال دارم. من یک معرکه خورسندی یعنی توی دارم. آیا اجازت هست که بین عید رمضان و عید قربان گذرانم؟ زیرا میگویند که درست نیست. بین عید رمضان و بین عید قربان توی کردن یگان زلالی ندارد. جایز است. یگان جای نقصشم نیست. اگرچه میگویند این برادر، من فکر میکنم این از همون زنها هست که امروز چی فتواهای نادرستی در بین مردها پاش میکنند. لیکن خداوند مرد را با عقل گفته است، عقل مرد را از عقل زن بالا گفته است. همون مردها الحمدلله امروز شما داملا دارین، امروز شما دانشمندها دارین، از زن دا پرسیدن، از مادر دا پرسیدن، از یک زن همسایه دا پرسیدن، دا از یک داملا پرسید که آیا درست هست یا نی؟ و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. آمین یا رب العالمین.